نکته آخر سخن پایانی چی داری؟ به من گفتی برادر، من میگم پدر مانوئل. یه چیزی گفتی در مورد خودت، من چیه اکوسیستم استارتاپی؟ من دلم نمیاد ولی یه لایک مثلا میدم. لایک نیست، یه چیز دیگه. تو هدفت از راه اندازی کانال یوتیوب چی بود؟ آیا همین نتورکه بود یا نه؟ خبرنگارایی که میان و بهشون پول بدیم یا باید یه چیز دستی بدیم، یه سکه بدیم؟ برخی متاسفانه خبرنگارنماها شاید اینطور باشن، ولی تو خوبه مثلا میری یه ایونتی درست می‌کنی، اونو دعوت می‌کنید، مهمون میشه، بعد ارتباط برقرار. هر جوری شده می‌خوای ارتباط رو برقرار کنی دیگه. روش اولو گفتیم، روش دوم دم بوشهر بودیم، دم ای تو داشتی پیشتک آماده می‌کردی. چرا مهمه شبکه؟ شما 3 دقیقه دیگه بگید 5 دقیقه. تا همینجا یه استاپی بکنیم. آقا چند دقیقه شد؟ سلام، خیلی خوش اومدید. من مانوئل هستم با فصل دوم چالش تایم. برای اینکه شخصیت کاریزماتیک داشته باشیم 2 تا مهارت نیاز داریم. یکی این که خب تو اون حوزه و اون مهارت باید متخصص باشیم و دوم این که یه ارتباطات مؤثر ایجاد بکنیم. مجموع بیشتر از یک یه هدیه براتون در نظر گرفته، دوره ارتباطات کاریزماتیک که میتونید از طریق لینک 1.b/بیشتر دانلودش کنید و لذت ببرید تا بتونید تو این حوزه و تو این تخصص حرفه‌ای بشید. خب سلام، در خدمت یه مجری توانا هستیم و برنامه‌ساز و کارشناس حوزه فناوری، برادر عزیز آرش سروری عزیز. همیشه تو این ور میز بودی، این دفعه من گیرت آوردم انداختم تو اون ور میز ببینم که چه حسی داره آدم‌ها رو میندازی اون ور میز. به من گفتی برادر، من میگم پدر مانوئل. سلام بر پدر مانوئل، خیلی خوشحالم. آره اولین بار جامون عوض شده و همیشه ما با شما برنامه می‌ساختیم. خوشحالم که این کارو شروع کردی و ان شاءالله که بحث خیلی خوبی رو داشته باشیم. ان شاءالله. مرسی. یه معرفی برای بچه‌ها، احتمالاً همه بشناسنت قاعدتاً، بالای 98% مطمئنم بشناسن. برای 2% که نمی‌شناسن یه معرفی من آرش سروری ام، ارشد مهندسی کامپیوتر خوندم و خب چون رشته‌م هم همین بود تقریبا از اوایل دهه 80، یعنی بیش از 20 سال قبل در واقع آموزش‌های دوره کامپیوتر شروع کردم، درس میدادم، با درس دادن شروع کردم. اون موقع من یاد بشه ICDL خیلی داغ بود. آره. و من شاید نیمی از در واقع کلی CD هم ضبط کردم. آره محتوا و اینها و کلاس حضوری و اینها داشتیم و بعد در واقع با تلویزیون شروع کردیم. شبکه آموزش تازه داشت شروع میشد، سال 82 بود. من یادم اون موقع مرحوم فرانت پیج که برای طراحی صفحات وب استفاده میشد آموزش دادم، پابلیشر آموزش دادم. بعد برنامه زنده شد و دیگه افتادیم تو رسانه فناوری. مهمترین برنامه‌ای که داشتم و شاید بچه‌ها دیدن، 7 سال ما شبکه 3 بهروز داشتیم، جمعه ظهر پخش میشد و یه جریان ساز بود. یعنی ما مثلا استفاده از نقشه‌های آنلاین رو به مردم سعی کردیم آموزش بدیم سال مثلا 91، یعنی 12 سال پیش. و بعد اومد جلو و دیگه طلوع و اولی برنامه رمزارزی تلویزیون رمز و ارز و بعدم که الان BC ما داریم شبکه نسیم. کار من با رادیو اوایل دهه 90 شروع شد، رادیو تهران جوان، بازم تو حوزه استارتاپ فناوری. فکر کنم اولین کسی بودم که حالا تو تلویزیون سعی کردم استارتاپو بگم، با توجه به اینکه آره خیلی چالش‌ها بود، به خصوص اوایل دهه 90 که خودت هم میدونی. و برگزاری ایونت‌های فناورانه هم که از اوایل دهه 90 شروع شد، یعنی بیش از 20 سال تدریس و تلویزیون، بیش از 10 سال رادیو و ایونت ها دیگه مینیمم، یا در واقع حداقل به عنوان راهبر یا مجری رویدادهای فناوری کشورم و دیگه تو برگزاری هم که تقریبا دستی داریم و سعی می‌کنیم رویدادهای استارتاپی برگزار کنیم. خیلیش خودت افتخار دادی به عنوان منتور در کنار ما بودی. یه بخش هم که دیگه همین آموزش و مشاوره در حوزه‌ای که بلدم و ترجمه کتاب و آره اینجور چیزاست. ماشاءالله پرکارم هستی. خیلی مالتی تاسک. آره مالتی تاسک نیستی از اون برام. شما چجوری؟ و واقعا بعضی روزا اگه دنبال بکنید آقای آرش خانو، اصلا صبح تا شب استوریشو چک کنی احساس میکنی که یه عذاب وجدان خاصی تو ایجاد شه. میگه آرش از صبح زود شروع میکنه، نصف شب میره خونه، ما اینجا یه جمع میلنگه. چجوریه این انرژی کجا میاد؟ آره مانوئل، چند تا عامل به نظرم خیلی مهمه. یکی امید و انگیزه و انرژی، یکی اینکه آدم کاری که میکنه دوست داشته باشه، که فکر کنم خودت هم تو بعضی موارد اینطوری هستی، یا یوتیوب هم شروع کردی. من چون خب میگم رشته‌م این بوده، تحصیلاتم هم این بوده، تو این حوزه کار کردم و سعی میکنم یه
چیز جدیدی رو همیشه خلق کنه. مثلا یادم ما خیلی از اولینا رو رقم زدیم، حالا این ترین ها زیاد مهم نیست، ولی مثلا رویداد BTC دی که باعث شد اولین رویداد بیت کوین بود و مهر 96 بود، خیلی از کسایی که زیرزمینی کار میکردن دیگه اومدن تو رویداد و بعد از اون خیلی بیشتر شد رویدادها. این خیلی به آدم امید و انگیزه میده. بچه‌ها کامنتایی که میذارن، مثلا من یادم HTML اولین بار تو بروز تلویزیون سخت گفت آموزش HTML برای طراحی سایت یاد دادم، بعد طرف مثلا بعد از 7-8 سال پیام داده بعد از اون HTML که شما آموزش دادی رفتم و شرکت طراحی سایت زدم، می‌خواستم ازت تشکر کنم. یعنی خیلی اون جرقه به نظر من انگیزه است، امید است، انرژی است. آرش برگ اتفاقا حالا رسیدیم به موضوع اصلا بحثمون که می‌خوایم در موردش صحبت بکنیم. این انگیزه چجوری ایجاد میشه؟ ببین مثلا ما به عنوان یک فاوندر استارتاپ فراز و نشیب‌های خیلی رو تجربه می‌کنیم. یعنی تو بیای مثلا نمودار احساسات یک فاوندر رو بکشی، خب قاعدتا همیشه اون پایین خیلی حالا یه چیزای موجای زیادی داره، یه جوری حالا رولر کاستر طور ترن هوایی طوره و عمدتاً هم پایینه. تو این شرایط مثلا مملکتی هم که داریم همیشه اون پایینه. چجوری به خود امید میدی؟ یعنی چجوری من مانوئل به عنوان مثلا فاوندر این سمینار چجوری به خود امید بدم؟ ما نکته خیلی خوبی رو اشاره کردی. آره تقریبا میشه گفت که شاید بیش از 90% این احساسو دارن، حالا اون 10% هم شاید اوضاعشون خوبه بهتره، ولی من فکر کنم مثلا همین امروز دیگه من گفتم قرار بریم با مانوئل یه ساعت گپ بزنیم، قطعا یه جرقه هم تو ذهن یه نفر بخوره، در واقع این خودش به اون هدفش رسیده و کسی بیاد کامنت بذاره، لایک کنه، به اشتراک بذاره ویدیو رو و بگه مثلا من در گفتگوی مانوئل و آرش مثلا اینو گرفتم. به نظرم مثلا از همین کوچیک روزنه ها میشه یک سلسله در واقع امیدهایی رو ایجاد کرد، هرچند که میگم به قول تو خیلی سخته. بچه‌ها اون موقع که استارتاپ را میندازن معمولا، حالا به خصوص سال تو دهه 90 بیشتر بود دیگه، مثلا ما اشکال آرماندهی من بیش از 1000 تا مثلا لایو و گفتگو اینا داشتم با مدیرای کسب و کارا، فکر کنم از هر کدوم یه نکته‌ام گرفته باشم، خیلی تجربه خوبیه. مثلا اشکال آرماندهی میگفت اون موقع که دیوار بچه‌ها رو انداختن، خب اولش نبود و بعد اومد مدیر عامل دیوار شد که جزء مهمونای شما هم بود. گفت که اینجا رو ببینید. آره اینجا گفت که با این آرزو رفتیم که 30 میلیون ایرانی دیوار رو نصب کنن و خب الان از 5 میلیون هم رد شده. میدونی یعنی همین باعث انگیزه میشه دیگه. یعنی مثلا شما میای دفتر کارت میفهمی این بسته شده، این فیلتر شده، این نامه برات اومده، باید بری بیمه رو بدی، مالیات باید بدی، فلان پیام برات اومده، میدونی کلی چالش، کلی مشکل. ولی من فکر میکنم همون چیزی که فکر کنیم بتونی یه کمکی رو بکنی، یه تغییری رو ایجاد بکنی، به نظر من این خیلی خوبه. ما که تو حوزه محتوا هستیم، حالا چه برنامه‌سازی، چه ایونت، چه نمایشگاه و اینا، به خصوص رسالت به نظرم بزرگتری داریم دیگه. یعنی اینکه خب مثلا من چند هفته پیش جی تکس دبی پوشش دادم، سعی کردم بهترین حالت باشه. اگه نگاه کرده باشی من 6 روز نمایشگاه بودم بدون هیچ تفریح و سعی کردم تو استوری، تو آپارات، تو نمایشگاه، تو یوتیوب اینو پوشش بدم به بهترین شکل. گفتم شاید چند نفر به دردشون بخوره. خب پس تو میگی که ما باید از روزنهای کوچیک و چیزای کوچیک امید بگیریم و بتونیم به ادامه چیز کنیم. خب به ادامه امیدوار باش. اما خب نکته که وجود داره، خب بعضی موقع آدم انگار روی تردمیلیه و داره اشتباها داره یه کاری رو شاید اشتباه داره کار میکنه یا انرژی اشتباهی داره یه جا میذاره. تا حالا این چنین چیزی به مثلا حس به دست داده، چجوری مدیریتش کردی؟ این اتفاق که میفته، حالا تردمیل مثال زدی، چون هرچی میدویم به جایی نمیرسیم و فقط کالری میسوزونیم. البته خب اگه لحاظ خوبه بعضی دوست نداره، ولی به نظر من آدم تا یه جایی که جلو میره و میفهمه که به درد نمیخوره، مفید نیست، باید اون کارو رها کنه دیگه. یعنی یا مدیریتش کنه. مثلا من نتیجه بگیریم، مثلا ما یه رویداد شروع کردیم، مثلا دیدیم این رویداد نه به درآمد میرسه، نه مثلا شاید مخاطب آنچنانی داره، خیلی کم، البته مثال گفتم اینو، اونو دیگه رها میکنیم، یه مدل دیگه عوض میکنیم، مثلا اون پیوتی که داریم دیگه، چرخش و تغییر مسیره. من فکر میکنم این بهترین شکله. ولی بعضی توی استارتاپ شاید نشه این کارو کرد. شما هزینه کردی، نمیدونم تیم آوردی، یه ذره خاموش کردنش سخته، هرچند که تصمیم جرأت میخواد، ولی به نظرم بعضی موقع باید انجام بشه، به نفع. به خاطر هرچی بره جلوتر ضرر بیشتر، هم خودش هزینه فرصتش از دست میره.
آره ما توی سمینار هر یه سال میگفتیم آقا تعطیلش کنیم. من یادمه با هم صحبت میگفتیم تعطیل کنیم، 97 گفت 98 خدا رو شکر الان وضعیتی که ما دیگه نمیتونیم تعطیلش کنیم. اینقدر خدا رو شکر خوب شده. من یعنی که دوباره بزنن نابودمون بکنم وگرنه چیز خاصی وجود نداره. خب ببین آرش تماما میتونم بگم بالای 90% بازیگرای اصلی اکوسیستم یا شاید 100% بازیگر اکوسیستم رو میشناسه. چجوری این شناخته ایجاد شده؟ من میخوام اینو برگردونم به فاندرها. ببین ما مخاطبمون اینجا اونایی که استارتاپی هستن، تیم‌های استارتاپی هستن. ببین کلاً ارتباطات و شبکه سازی مهمه برای یک فاندر و حالا برای مؤسسین. اول چرا مهمه؟ خب و چجوری ایجادش میکنی تو اصلا به شخصه؟ چجوری ایجادش میکنی و چجوری حفظش میکنی؟ اول اصلا بگیم چرا اصلا مهمه. چرا به درد مثلا یکی میگه من خودم کارمو انجام میدم مثلا و کار خوب من بعد مثلا نماینده من باشه که من نشون بده، یا مثلا یکی میاد میگه که من درونگرام نمیتونم به قول معروف برم ارتباط برقرار بکنم. اینا اولی که خود چرا اصلا مهم؟ اصلا مهمه یا نه اصلا باید بذاری آدمو بیان سمتت؟ اینقدر ما اشاره خیلی خوبی داشتیم. ما ضعفی که داریم بچه‌ها دانشگاه میان بیرون، تیم‌های فنی میرن یه کسب و کار راه میندازن، شرکت دانش بنیان راه میندازن، ولی نمیتونن بفروشن، نه مارکتینگ بلدن، نه مالی بلدن و دلیل اصلی شکستشون هم همینجاست یا نفروختنشون همینجاست. برای همین ما میگیم در کنار هارد اسکیل‌ها باید سافت اسکیل‌ها رو قوی کنن. مهارت حرف زدن، زبان بدن، مذاکره، نمیدونم نگفتن، خیلی از این موارد که توی مدرسه متأسفانه و دانشگاه یاد نمیگیریم. سافت اسکیل‌ها الان خوشبختانه خودت دارید تلاش می‌کنید تو برنامه، ما توی خیلی از ایونت‌ها و برنامه‌ها سعی کردیم بهش بپردازیم. خیلی از رویدادها هستن این سمینارها، خود این سمینار کلی مطلب اینجوری داره و کلی وبینار داره تو این حوزه. به نظرم بچه‌ها خودشون کار کنن. حالا علاوه بر اینکه فیلم ببینن تو این حوزه، پادکست گوش بدن، کتاب بخونن، یه سری دوره‌ها و وبینارهای رایگان مثلا این سمینار بیان، پولیا رو بیان، یه ذره قوی کنن و استاداش هم انتخاب کنن با توجه به امتیاز اینا. قبلش این که اصلا چرا مهمه شبکه؟ ببین حالا من فاوندر اگه شبکه نداشته باشم چه ضرری میکنه؟ الان بهت میگم. ببین همین حالا قبلا نتورک میشد در واقع شبکه‌ای که سخت افزاری بود، دیگه نتورکینگ جا افتاد دهه 90 که میشه اون شبکه سازی و ارتباطاتی که یکی از هدفهای دوره همی‌ها همین بود. استارتاپ ویکندها یاد باشه، منتورها، داورا، تیم‌ها، سرمایه‌گذارا و همه بودن توش، یا هم فکری که در کل کشور برگزار میشد. ببین اهمیتش اینجاست که شما وقتی یه جایی گیر میکنید، اصلا گیرم نمیکنید، میخواین یه بازار جدید ایجاد کنین، یک توسعه‌ای رو ایجاد کنین، ممکنه مثلا من زنگ بزنم مانوئل من میخوام یه وبینار بذارم، مثلا خیلی کار راحت‌تر جلو میره، خیلی میتونه اتفاق خوبی رو رقم بزنه. یا مثلا زنگ بزنم محمد خلج مثلا اسنپ ما داریم یه رویداد میذاریم میخوام 50% کد تخفیف اسنپ بگیرم. نه اینکه فقط استفاده باشه، قطعا از اون سمت هم ما مثلا خب ما نتورک خودمون داشتیم به دو دلیل هستش. یکی مدیایی که خب بیش از 20 سال برنامه‌سازی، خیلی از عزیزان مهمان برنامه‌های من بودن، باشون گپ زدیم، گفتگو کردیم، فضا دادیم، سعی کردیم شنیده بشه حرفا، و بیش از 10 سالی که ایونت ها بوده، یا تو پنلامون بودن یا سخنرانمون بودن، تو تاک بوده، خیلی از این موارد. و خب میدونی مدیا و ایونت یه نتورک خیلی بزرگ رو میتونه در واقع ایجاد بکنه. من که مدیا ایونت ندارم، من نوعی که یوتیوب دارم، حالا به واسطه یوتیوب میتونم ارتباط برقرار کنم یا حالا به واسطه خودت با دیگران ارتباط برقرار کنم فلان. ولی تجربه یه پیشنهادی که مثلا برای من نوعی، تو که مجری، تو که مثلا بحث فناوری داری، رسانه داری، اون بحث جداه. من که ندارم چیکار؟ ببین حضور اون فاندر توی رویدادها دقیقاً. بعضیا به قول تو درونگران که دیگه از اینا ما رد شدیم دیگه، یعنی درونگرایی رو باید به نظر من درست دارید ولی خودتون رو در معرض قرار بدید. یه سری روش‌ها هم هست چون به هر حال شخصیت آدمه دیگه. ولی اینکه من توی رویدادی باشم و نتورک فقط این نیست که من ببینم مثلا علی آقا سلام شماره‌تون رو داشته باشم، این نتورک نمیشه که شما یه تعداد شماره داشته باشی. چیکار می‌خوای بکنی؟ حالا مثلا خب همین خود نتورکینگ یا شبکه کلی
مثلا چیز داره دیگه، مراحل داره دیگه. اولش میتونه در واقع با آشنایی باشه، تگ کردن باشه، لایو مشترک باشه، نمیدونم دعوت به شرکتمون باشه اگر مثلا فاندر هستیم، فرستادن محصولمون براش باشه، پکیجایی که به مناسبت‌های مختلف خیلی دوستان زحمت می‌کشن برای خودتو برای من ارسال میکنن، از جمله شب یلدا، حالا شب عید، مثلا برای نوروز یا مثلا روز خبرنگار. این باعث میشه من یه حس خوبی به اون استارتاپ پیدا بکنم دیگه، این به فکر ما بوده، مثلا اینو فرستاده برای ما. میدونی یعنی حداقلش اینه که من یه استارتاپ دارم و با هیچ کس هم ارتباط ندارم. آقا برای 100 تا از مدیرای استارتاپ، چون برای ما فکر کنم قبل از عید پخش میشه، شب یلدا اگر میرسه یا شب عید مثلا هدیه میفرستم. این باعث یه حس خوب میشه تو مدیره و شما رو شاید به خاطر بسپاره و بعدا میتونه به مناسبت همون داشته باشید در واقع موارد دیگر رو. و بعد از اون به نظر من در شبکه‌های اجتماعی شاید اون لایک کردن، کامنت گذاشتن، شیر کردن پستش، دایرکت دادن، حتی دقیقاً من باور نشه مثلا من کلی از ارتباطاتم به خاطر همین، چون من خودم واقعا درونگرام، حالا توی جلسه‌های، حالا توی رویدادها شاید مثلا من خودم اپروچ نکنم با یکی صحبت کنم، ولی مثلا آدما رو توی سوشال مدیا بیشتر میشناسمشون، مثلا تو لینکدین، اینستاگرام. حالا من که اینستاگرام بازترم، راحت‌ترم. اینستاگرام مثلا آدما رو با هم صحبت می‌کنی، مثلا استوریشو دنبال می‌کنی، یه لایکی می‌کنی، یه نمیدونم ریپلای می‌کنی، یه صحبتی اونجا می‌کنی، بعد حضوری می‌بینی راحت‌تره، انگار یه مانع برداشته شده یا تلگرام برداشته شده. این من میدونم که کلی از آدما رو تو این ارتباط رو ایجاد کرده توی اکوسیستم. شاید حالا قدر تو زیاد نمیدونم تو اکوسیستم، ولی بعضی جام تقصیر خودتا، ولی به صورت کلی اما من میدونم که بالای 40-50% ارتباطات تو اکوسیستم شاید به واسطه یه جوری کانال ارتباطی به حساب میاد بین آدم‌ها که هم تو رویدادها مثلا من خودم به شخص ارتباط گرفتم با دیگران و ارتباطای از جنس این که مثلا توی رویداد و اینا ایجاد میشه، یا مثلا مخصوصا تو استارتاپ ویکندها و اینا ارتباطات خیلی نزدیک‌تریه. دقیقاً ارتباطات خیلی نزدیک‌تریه و خیلی راحت‌تر آدم‌ها میتونن صحبت کنن، با هم بعدش چیز کنن. مثلا پنل ایونتی چیزه مثلا شاید کوتاه، خیلی کوتاه، ولی توی چیز چون سفرم از سفر میری همراه میشی باهاشون، تقریبا دیگه انگار یه راحتی خاصی با آدم. مثلا حالا ما که دوستای خوبم مثلا حامد بیدی رو به واسطه رویداد چیز قشنگ شناختیم، فکر کنم لرستان بود ایدوکا. البته حامد از قبل میشناسم، بچه دیگر منظورم. ولی اینا واقعا تاثیرش زیاده. حالا خودت از این تجربه میتونی بگی، چون رویدادهای استارتاپی یادته ما تقریبا 3 روز با هم بودیم. آره دقیقاً، یعنی با هم دعوا می‌کردیم منتورا. آره. و من مثلا همین خود علی امیری و اینا رو من به واسطه رویداد شما میگم، یعنی کلا یعنی شاید میتونم بگم مهمونای ما 20% به واسطه ارتباط بود. پس این که آقا مثلا یکی مثل آرش تو شبکه‌های خودتون داشته باشه شاید تاثیرگذاره، یعنی بدون تعارف آرش میتونه بهتون این ارتباطو بده، چون قاعدتا هم اکثرا قبولش دارن، یعنی حالا اینکه بعضیا چیز میکنن ولی به صورت کلی قبولش دارن ته داستان و به نظرم واقعا خوبه که با آرش لطف تو. من یه نکته بگم، ببین تو کار ما خب خیلی مهمه که محتاط باشی و یه سری کارهایی که شاید منفی باشه و زننده باشه انجام ندی. شاید میگم برای بقا و اینکه تداوم و پیوستگی خیلی مهمه که مراقب خودت، رفتارت، کارهات، ارتباطت با آدم‌ها، جایی که میری، برنامه‌ای که میری، ایونت ها خیلی باشی. منم این چالش رو داشتم، تقصیر منم شاید نبوده در این 20 سال، شاید خیلی کم، البته شاید 3-4 نفر بودن که نباید باهاشون مثلا توی رویداد ما بودن یا و خب این بعدن خودش رو نشون داده، یعنی بعد از 2 سال طرف یه کاری میکنه بعد میگن مثلا تو اون رویداده بوده، میدونی، ولی خیلی کم بوده. فکر میکنم شاید اگه بخوایم حساب کنیم زیر مثلا 1% بوده. حالا من چند تاشون یادم هست ولی حالا خب اتفاقا صحبت دوم این هستش که آیا واقعا شبکه سازی به هر قیمتی خوبه یا نه؟ بستگی داره شما میخواین که برای چه هدفی هستن، با چه کسی آشنا بشید و هدفتون از اون نتورک چیه. بعضی اوقات شما میگی که
من برم با مثلا، حالا دارم مثال میگم اینا، احسان جهانی که جدیدا مدیر عامل تخفیفان شده ارتباط بزنم، بیام یه سری از مثلا نمیدونم وبینارامو برم تو تخفیفان بفروشم مثلا اینجوری. حالا مثال با مانوئل ارتباط بزنم، بیام مثلا یه سری پوان ازش بگیرم. ببین به نظر من رابطه توی نتورک باید برد باشه، وین وین میگن دیگه. یعنی اینکه تو یه طرفه انتظار داری مانوئل این کارو برات بکنه و تو هیچی در ازاش نداشته باشی، این جالب نیست. و اگرم یک بار مانوئل حالا زحمت بکشه این کارو بکنه، باز شاید ادامه نداشته باشه. خیلی مهمه که ما به برد دو طرف فکر کنیم. یعنی یک ترید آفه، یه سری چیزا به دست میارم، ممکنه یه سری چیزا رو از دست بدم و من یه سری چیزا به اون کسب و کار میدم، اون یه سری چیزا به من میده. گاهی اوقاتم این ارتباط میتونه، حالا مثلا ما با بعضی با تو کمتر افتخار داشتیم، ولی مثلا رفت و آمد خانوادگی هم داریم با بعضی از مدیران و دوستامون که خیلی ارتباط نزدیکتر میکنه. دقیقاً. خب نمیدونم سوالتو درست جواب دادم یا نه. تو پرسیدی که به چه قیمتی. میگم این به چه قیمتی خیلی برمیگرده به هدف شما از این قضیه دی. ولی بعضی اوقات مثلا تو میدونی مثلا یه فاوندر یه استارتاپ خیلی کوچیک داره و میخواد نمیدونم استارتاپشو ببره تو سوپر اپ مثلا اسنپ قرار بده، بعد میاد با خلج ارتباط میگیره. والا چون همه دوستامونن داریم اسمشون رو میگیم، محمد خلج ارتباط میگیره که آقای خلج مثلا ما اینو داریم و ما میخوایم بیایم تو. میدونی باید اسکیل کارت بخوره به کسب و کاری که اگر از مدل کسب و کاری میخوای بری. بعضیا نه، مثلا دوست دارن که ارتباط داشته باشن، بشناسن، مثلا بگن نمیدونم مثلا این آقا مثلا دوست من هستش. میدونی من به هر قیمتی رو نمیپذیرم و معتقدم به این که طرف باید بدونه که هدفش از اون نتورک چی هست و چه اتفاقی رو میخواد رقم بزنه. پس میگی که مثلا من اگه میخوام من حالا تو بیزینس مدل میگی که شما کلا مفهوم بیزینس مدل یعنی که چی میدی چی میگیری، چه ارزشی خلق میکنی به همون میزان یا بیشتر بعد ارزش بگیری. یعنی شما میگی که آقا من اگر میخوام با آرش ارتباطی برقرار بکنم و ارتباط مداومی داشته باشم، اون ارزشی که دارم به آرش میدم همون میزانم باید این ارزش رو بگیرم. آرش باید حس بکنه که سوء استفاده نمیشه و مانوئل میتونه براش ارزش خلق کنه، اصلا براش مهمه و بحث این شکلی. دقیقاً این خیلی درسته. و نکته‌ای که هست اینه که خیلی مراقب باشن. یعنی تو مثلا نمیدونم شماره مانوئل گرفتی، هی بهش پیام میدی انگار مثلا هر اول صبح شنبه هم مثلا واتساپ میفرستی، زنگ میزنه. من اینا رو همه رو چیز میکنم، سلام صبح بخیر و اینا رو بلاک میکنم. خب مراقب باشید. اصلا چیز عجیب من دلم نمیاد ولی یه لایک مثلا میدم. لایک نیست یه چیز دیگه. خب ببین ما از شبکه سازی چطور میتونیم به نفع بیزینسمون استفاده کنیم؟ الان خب گفتیم که خب از نظر فردی میتونیم استفاده کنیم و اینا، بعد گفتی که حتی میتونیم این ارتباط منجر به یه سری پارتنرشیپ های تجاری بشه، همکاری های تجاری بشه، انگلیسی استفاده نکنیم زیاد، از همکاری های تجاری استفاده بشه و ما بتونیم این ارتباط رو مداوم و بهتر و پایدار بکنیم. تا حالا بوده که مثلا آدما به واسطه این ارتباطات بتونن جذب سرمایه بکنن یا تامین مالی بکنن، اسپانسر بگیرن؟ اینا خب خیلی مستقیم‌تر کمک میکنه به بیزنس، موفقیت بیزنس. آیا داشتی تا حالا این تجربه رو یا مثلا یه نفر به واسطه شما تونسته جذب سرمایه کنه و اصلا کلا به نظر چجوری این ارتباط میتونه شکل بگیره که نهایتا، چون اکثر بچهای ما مشکل تامین مالی دارن و اینکه ارتباط هم ندارن آدما رو، من خودم به واقعا خیلی راحت تر میشه مثلا جذب سرمایه برای من وقتی که خب یه ویسی مدیر ویسی رو میشناسم یا مثلا یه ارتباط خوبی با ویسی ها دارم. اینا چه جوری شکل میگیره؟ ببین اشاره خیلی خوبی داشتی. 90% کسایی که به من پیام میدن یا منو میبینن برای همین قضیه است، یا میخوان جذب سرمایه کنن یا دنبال مثلا اسپانسر هستن. با اینکه کار خیلی سختی هم هست، یعنی تو مثلا اسکیل اون کارو نمیدونی، بعد ممکنه به هر حال تو داری معرفی میکنی، ولی تا جایی که بتونیم کمک دوستان میکنیم. پس یه راهش اینه که تو از اشخاصی استفاده کنی که حالا میگم توی اکوسیستم هستن، ارتباط دارن و بسته به اونها. من فکر میکنم حالا اتفاقی که اتفاقا برای این سمینارم رقم خورد، خوشحالم که یه جورایی شروع کنندش من بودم. فکر کنم با
مجید اسارکی عزیز از آیکن شما آشنا شدید توی یکی از رویداد استارتاپی فکر می‌کنم بود و بعد منجر شد به اینکه یادم بوشهر بودین دم ای تو داشتی پیشتک آماده می‌کردی. آره خیلی یادمه سوار تاب بودی. اون بوشهر خیلی خوب بود. خیلی خوب بود. آره هرچند بعدن گفتن که یه عده اومدن من بوشهر کردن. آره آخه در صورتی که نمیگفت مثلا هر ساعت اون منتور چندین بینی تو میارزه و اومده اونجا. آره میگم همین اتفاقه خیلی خوبه. پس یکی استفاده از افرادی که شاید نتورک خوبی دارن، حالا میتونه آرش سروری باشه، مانوئل باشه و افراد دیگه. یکی این که خودشون بخوام مستقیم ارتباط بزنن که یه ذره سخت‌تره. باز میگم مثلا یکی از چیزایی که کمک میکنه رویدادهای اصطلاحاً دموده‌ای هست و ارائه به سرمایه‌گذار هستش. به نظر من تا میتونن رویدادهای اینجوری شرکت کنن تجربهشون میره بالا، به خصوص اونایی که کوچیک‌ترن و در واقع در مراحل اولیه هستن و میخوان جذب سرمایه کنن. چرا؟ چون شما اونجا منتورا رو میبینی، داورا رو میبینی، اصلا ازت سوال میکنن، خودت در معرض سوال قرار میدی، وی سی ها رو میبینی، انجلا رو میبینی، خبرنگارا هستن، خود تیم برگزاری هست. من به نظرم برای یک استارتاپی که تازه شروع کرده کوچیک‌تره دنبال جذب سرمایه است، حضور توی ایونت ها به خصوص دمودیا و جایی که ارائه به سرمایه‌گذار هست خیلی خوبه. این که بگن حالا مثلا این رویداد نمیدونم سنگینه برای ما یا زوده یا مثلا خسته شدیم چیزی نداره، حداقلش اینه که تو خودت در معرض سوال چند نفر قرار میدی، از سوال میدونن که دغدغه که ما اینو خیلی داشتیم، از سکوی پرتاب بگیر اسمای مختلفی که داره تا رویداد ریورس پیچ تا رویداد دمو دی تا رویدادهای مختلف. به نظرم این خیلی خوبه که خیلی هاشون حالا توی این سمینار اطلاع رسانی میشه، خیلی هاشون تو رقیب شما اطلاع رسانی میشه، خیلی هاشون توی شبکه‌های اجتماعیه و افرادی که این کارا رو دنبال کنن دیگه. مثلا خب من خودم سعی میکنم خیلی از رویدادها اطلاع رسانی کنم، هرچند بعضی وقت نمیرسم و شاید یه روز قبل اطلاع رسانی کنم، ولی به نظرم این کمک میکنه که تو بدونی یه هفته آینده مثلا ما حالا تاریخی که داریم ضبط کنیم چند روز بعد نوپیا در حوزه استارتاپ‌های نوآوری اجتماعیه که سوشیال اینویشن خب خیلی هم کم بهش پرداخته شده تو ایران. مثلا اگه کسی دوست داشته باشه میتونه تو این رویداد بیاد، رایگان هم هست مانوئل، خیلی از رویدادها هم رایگان شده به خاطر خب شرایط سخت اقتصادی و اینها تقریبا اینطوری هستش. یکی دیگه‌اش اینه که مثلا ما چند هفته پیش جی تکس داشتیم، الان تو سایتش زده بزرگترین نمایشگاه فناوری و استارتاپی دنیا، چون دیگه سبیت هم نداریم. جی تکس آفریقا رو افتاد تو مراکش و جی تکس اروپا تو برلین افتاد، یعنی داره مثل سبیت میشه و خیلی بزرگ داره میشه. اگر استارتاپی فکر میکنه جهانی داره فکر میکنه میتونه حرف بزنه تو جی تکس، بیاد خودش در معرض قرار بده. آقا حداقل تو اون 4 روزی که حالا نورت استار برگزار میشه، تو خودت فکر کنم دیدی تجربهشو داشتی، 100 نفر میان با انگلیسی حرف میزنن و میگن چیکار داری میکنی، چی میخوان و پیشنهادهای خوبی بهت میشه که حالا متاسفانه یه مقدار شرایط تحریما خب اذیت میکنه، یعنی بدونن ایرانی یه ذره سخته، حالا یا باید شریک عربی پیدا کنی یا یه جای دیگه ثبت کنی که بتون راحت تر باشه. ولی همین مانوئل که تو میتونی از محدوده استان کشور جهانی فکر کنی خیلی تاثیرگذاره. من به نظرم کسی که میتونن خودشون تو نمایشگاه، حالا جی تکس نه اصلا الکامپ، اپکسی که ما مثلا چند ماه دیگه داریم و اپلیکیشن هاست، ببین تو میای توی نمایشگاهی که چند تا سالونه و کلی آدم میان میبینن، سرمایه‌گذار هست، رویداد داره. من به نظرم این تجربه ها خیلی میتونه کمک بکنه. پس اگه بخوام خلاصه کنیم، افرادی که میتونن نتورک بزرگی دارن رو دنبال کنید، باشون در ارتباط باشید، ولی با هدف وین وین برید جلو. دوم این که بتونید خودتون با حضور تو رویدادها و نمایشگاه‌ها در واقع نتورکتون رو خیلی بزرگ بکنید و به نظرم خودتون رو در معرض چالش بذارید. این خیلی مهمه که باعث بشه شما یه ذره بیشتر تلاش کنید. مثلا تو خودت هم اینطوری بودی دیگه، یادمه که سعی می‌کردی که این سمینار رو هی جاهای مختلف ببری، تست بگیری و به نظر من آدم وقتی تو چالش قرار میگیره سرعت کارش میره بالاتر. اوکی، پس میگی که رویدادها دموده یا اینا نهایتا تاثیرگذاره. من احساس میکنم که شاید توش سرمایه‌گذاری من تا حالا جدی ندیدم واقعا اتفاق بیفته، نه اگه دیدی بگو، ولی به نظر من چیزی که وجود داره همین که در معرض انتقاد قرار گرفتن، چون اکثرا تیم‌های استارتاپی توی باکس خودشون قرار میگیرن و به قول معروف میگن آت آف دی باکس، خارج نمیشن از باکسشون و خارج نمیشن از اون
توهماتی که دارن آقا ما خیلی خوبیم یه محصول خیلی خوب داریم، ولی وقتی که یه 4 نفر میشینن انتقادش میکنن اول خب ناراحت میشه و نمیدونم فلان و اینا، ولی احساس میکنم که همین که در ارتباط بودنه خیلی مهمه به نظر من. مورد سوال قرار میگیره، برای اون سوالا سعی میکنه فکر کنه اگر گارد نگیره، چون دیدی بعضیا خودت هم تو رویداد استارتاپی کلی منتور بودی، طرف یه گاردی میگیره چرا از من این سوالی کردی؟ آقا داره نقدت میکنه. ولی البته خب بعضیا مثلا شاید خیلی متاسفانه داورایی داریم که خیلی پرت باشن، ولی به هر حال شما اگه گوش شنوایی داشته باشی از هر کسی یه چیزی میگیری و اون چیزو به درد، یعنی اونو تبدیل میکنی به یه اتفاق مثبت توی بیزینس خودت. دقیقاً. خیلی مرسی آرش برای بخش اول، فکر کنم کفایت کنه. خیلی خوشحال شدم با تا الان صحبت کردم. امیدوارم شما تا الان استفاده لازم رو برده باشید. اگه ارتباط با آرش رو میخواید حتما توی کپشن میذارم. البته که یه سرچی بکنید آرش سروری به اندازه کافی میتونید راههای ارتباطی ازش رو پیدا بکنید. یه نفر برند اینجوری میشه دیگه. نه یه پیشنهادم بدم بچه‌ها اگه خاطری دارن حالا از برنامه ما، رویداد ما، کامنت کنن. آره خیلی جالبه منظر. به جای من میدونه چجوری چیز شما رو درگیر کنه یا استوری کنید اصلا مثلا این ویدیو رو دیدم. این نکته استوری کنید که خیلی خوشحال میشم، چون احساس میکنم یه سری رو میان ویدیوها رو نگاه کنید. یکم استوری کنید، یکم کامنت بذارید، ما هم لذت ببریم، منو امیدوار بکنیم. خب این بخش اولیه، بریم و برگردیم. سلام، خیلی خوش اومدید. امیدوارم که بخش اول به درتون خورده باشه. میخوایم بریم بخش دوم با هم صحبت بکنیم. عرضم بزرگ شما آرش خوب بود؟ مرسی. آره خوب بود. خوبه. من یه سوال بکنم مانوئل، تو هدفت از راه اندازی کانال یوتیوب چی بود؟ آیا همین نتورکه بود یا نه می‌خواستی شاید یه هدف درآمدزایی داشتی ازش یا نه هدف مختلف؟ اینجا کسی از سوال نه تو قرار سوال بزنی، ولی خب باشه این قرار نبود سوال بکنم، ولی خب ما جوابشو میدیم. نه می‌خوام ببینم شاید همین نتورکه بود. آره ببین دو سه تا دلیل اصلی داره یوتیوب برای من. یکی بحث برندینگ شخصیه، خب مشخصا. بحث دوم بحث اینی که خب اینو واقعا دارم میگم بدون شعار دارم میگم، چون میبینم واقعا همین تو رویدادهای استارتاپی متاسفانه و یا جای مختلف آدمایی میان که هیچی واقعا نمیدونن و دانش بدی رو دارن ارائه میدن و دانش اشتباهی رو دارن ارائه میدن. به خاطر تصمیم گرفتم به جای اینکه حالا بخوام درآمدزایی بکنم ازش، بخوام اینو در اختیار آدما بذارم که حداقل یک لول آدما برن بالاتر. اون موقع حالا بازم احتمالاً نیاز خواهند داشت بیان با من صحبت بکنن یا بحث این شد، ولی چون خب من منبع درآمدی مشاور و اینا نیست، خاطر برای من زیاد حالا مهم نیست. ولی اینکه آدما یادش بگیرن و بدونن بعضا بهتره. و در نهایت سومی بحث ارتباطاته، یعنی چیزی که گفتی شبکه سازی، یعنی که خب من مثلا سعی میکنم توی دوستام مثلا مهمونایی که میارم توی اپیزودهای مختلف، شاید مثلا بهتون بگم 40-50% اینا رو میشناسم و قبلش مثلا حالا تو لینکدین بوده یا مثلا دوست خارجی تا حالا مثلا حضوری با هم دیگه ندیدیم، مثلا ارتباط آنلاین بوده تا حالا فلان، یا مثلا حتی چند تا از مهمونا بوده که فقط برای این داستان بهشون پیام دادم گفتم آقا من اینجا یوتیوب دارم و فلان اینا، اگه دوست داشتی بیا مثلا بابت این موضوع صحبت کنیم. و این اتفاقا بعدش ارتباطات ایجاد کرده برای من. یعنی اینم خوبه، یعنی واسه همین تولید محتوا، ایجاد محتوا اینا به نظرم میتونه کمک بکنه به شبکه سازی. دقیقاً چون نازنین دانشورم شروع کرده رفته آلمان. آره اونم کانال یوتیوب رو انداخته و داره تجربیاتشو بیشتر میگه. آره جالبه. کلا این کانال یوتیوب حالا درآمدزاییش که چیز عجیب و غریبی اتفاق نمیفته. حالا مثلا ما 9 ماه داریم کار میکنیم ولی مثلا تازه مانیتایزیشن شروع شده و اینا، شاید مثلا بعداً شاید 2-3 سال دیگه چیز خوبی بشه، ولی الان چیزی نیست. ولی منم مثلا اسپانسرم میگیرم، اونم فقط برای اینکه هزینه این استودیو و اینا در بیاد و اینا، خاله از جیبم چیزی نذارم قاعدتاً. ولی همین که ارتباط برقرار میشه، یه چیز خوب داره تولید میشه تو زبان فارسی، به نظرم جواب میده. خب برگردیم به داستان خودمون. اینکه یه چیزی صحبت کردیم در مورد ایونت، کلا خیلی در مورد ایونت صحبت کردیم، اینکه آدما میتونن به واسطه ایونت اتفاقات خوب رقم بزنن، ارتباطات ایجاد بکنن، شبکه سازی بکنن و موارد این شکلی. اما ما یه کانسپتی داریم به نام ایونت مارکتینگ. این ایونت مارکتینگ برای یک تیم چه
کمکی میکنه؟ یعنی اینکه حالا فاندره یا اون تیمه چه کمکی میتونه به واسطش بتونه حالا یه جذب سرمایه بکنه، به واسطش برند اورنس بکنه، پی آر بکنه، نمیدونم جذب لید بکنه، مخاطب بگیره، اینا چه کمکی کلا میکنه؟ مانل اشاره خوبی داشتی. ببین همونطور که اولا من گفتم کلا مدیا، تولید محتوا و ایونت میتونه نتورک رو بزرگتر بکنه، به خاطر اینکه شما یک رسانه‌ای دارید و یا یک رویدادی رو دارید توش یه سری آدم هستن که حالا این آدما به قول تو شاید بعضیشون دفعه اول میبینه اون کسب و کار یا میان شما رو میبینن. برای همین حالا من چون بعضی اوقات توی حوزه مثلا رسانه یا تولید محتوا یا برگزاری رویدادها به بعضی از کسب و کارها مشاوره میدم، یکی از گزینه‌هایی که هست اینه که اصلا کسب و کاره بیاد و خودش رو یه جور رونمایی کنه. حالا این رونمایی شاید قبلا داشت کار می‌کرد ولی رونمایی رسمی هست که حالا چند مدل داره. یه مدلش اینه که شما دقیقاً میایین میگید آقا این سمینار اینه، این کارا رو میکنه، این تقریبا تبلیغاتی مستقیم میشه و شاید مخاطب شما بیشتر خبرنگارا و دعوتی باشه و کسایی که شاید پارتنر شما هستن و شرکای تجاریتونن. ولی گاهی اوقات نه، حالا این سمینار میاد و غیر مستقیم تبلیغ رو میره. یعنی چی؟ یعنی مثلا میاد و یک دوره‌ای میذاره به نام مثلا چی وبینار دی یا وبینار مارکتینگ، اصلا یه چیز آموزشیه. تو سخنران داریم، پنلیست داریم، تجربه کسایی داریم. چقدر وبینار دی خوب بود، من دوستش داشتم واقعا، چون اکثر کسایی که وبینار برگزار می‌کردن می‌دیدیم. حالا ان شاءالله امسال برگزار بتونه بشه. مثلا اون یه مثالش بود. یا مثلا یه برند دیگه مثلا در حوزه رمزارز داره کار میکنه، میاد رویدادی رو ترتیب میده به نام چی چالش‌ها و فرصت‌های رمزارز. از چالش‌ها میگه، فرصت‌ها میگه، خودشون به عنوان حالا شاید برگزار کننده باشن، شاید به عنوان حامی باشن، مدل فرق میکنه دیگه. و این باعث میشه که شما یک مطلب خوب رو تولید کنی، مخاطب ببینه، حالا چه حضوری، میتونه رایگان هم باشه و چه به صورت آنلاین، و با شما ارتباط بگیره، بگه مثلا نمیدونم مثال دارم میگم مثلا والکس اینجا بود، یا مثلا پس معتبرتره داره این کارو میکنه مثلا، یا مثلا این یکی اینجا بود. به نظر من یکم تو اعتبار شما و یکم تو اون مدل آموزشی که میتونه ایونت ها داشته باشه تاثیرگذاره و به قول تو استفاده از آدمایی که شاید در واقع دانش خوبی دارن، به خصوص انتقال تجربه توی پنل ها میتونه کمک کنه. حتی میتونید از یک سری از مهمان های حاکمیتی هم شاید استفاده کنید برای اینکه نظرشون رو در مورد اون کسب و کار بدونید. مثلا شما یک پنل میذاری فرصت ها و چالش های بلاک چین، مثلا حالا توی اون انجمن بلاک چین رو دارید که انجمنیه، ممکن از مجلس کسی که رئیس کمیسیون اقتصادی رو دعوت کنید بیاد، از کسب و کارهای مشابه خودتون دعوت کنید بیاد. ببین این دایره داره بزرگ میشه دیگه، یعنی یه بخش حاکمیتی، یه بخشی اکوسیستمی، یه بخشی هم مشتری شما و مردم و مخاطبی که دوست داره این قضیه رو. به نظر من برندها بهش فکر کنن، چون شاید حالا میگم اگر خیلی بخواید بزرگ برگزار کنید خیلی هزینه ها متفاوت هستش، ولی با چند ده میلیون تا چند صد میلیون میتونی یک ایونت خیلی خوب بس به تعداد مخاطبتون برگزار بکنید دیگه. حالا به خیلی از موارد هزینه‌ها برمیگرده دیگه. اتفاقا جالبه برای وبینار دی حتی ما مثلا اسپانسر گرفتیم، حتی یه چیزی هم تهش بود. آره. در کناری که هزینه کردیم اینا تهش بود و کلی هم بهمون برند اورنس کمک کرد، رو بحث پی آر کمک کرد. پس میگی که آقا رویدادهای این شکلی بله دو جور دیگه، مستقیم یا غیر مستقیم. کدومش تاثیرگذارتره؟ من غیر مستقیم رو ترجیح میدم. ببین وقتی تو ما میگی که نمیدونم مثلا حالا ما تو استودیو کاسبی هم هستیم، مثلا کاسبی اینه، شاید خیلی بگم یه رویداد گذاشتن خودشون رو میخوان برند کنن تبلیغ کنن، ولی وقتی میگی مثلا کاسبی در این کنار هستش و حالا رویداد در مورد مدل‌های درآمدی هست، خب این تاثیرگذاره دیگه، چون آموزشیه و حالا شما یه جاهایش اسپانسر یا اون حامی رو میبینی اصطلاحا. البته باید مرتبط هم باشه دیگه. آره دیگه مرتبط به کارت باشه. بعد کارت باشه. یعنی کارت هر چی هست میتونی یک ایونت مرتبط با اون برنامه‌ریزی کنی، ولی نه الکی دیگه. اینکه خیلی‌ها فکر میکنن خودشون میتونن برگزار کننده باشن و این ضعف اصلی رویدادهای کشورمونه مانوئل. یعنی طرف میگه خب بچه‌ها خودمون هستن دیگه، دو نفر میذاریم پذیرش، پخش زنده، تصویر، دوربین، آره اینجوری میرن جلو و متاسفانه رویداد اینقدر ضعیفه که بعد برعکس زده برندشون میشه. این خیلی به نظر من جدی بگیرن این قضیه رو، چون ببین ایونت یه جایی که همه دارن شما رو میبینن، خبرش پخش میشه. تو میگی که غیر مستقیم خوبه، مثلا این نشستای روابط عمومی که برگزار میشه، نشستای خبری که برگزار میکنه، اونا چه تاثیر داره کنه؟ حالا یه بخش میشه در واقع این که شما میخوای
خبری کار کنی که این خبر هم تو اعتبار شما و اطمینان مخاطب به برند شما، هم شناسایی شما و هم چی سئو شما تاثیرگذاره. وقتی شما کسی مثلا میزنه این سمینار تو خبرها میاره خبر این سمینار، مثلا این سمینار از این سرویس رونمایی کرد، خبره میتونه به این شکل باشه. حالا نشست‌های خبری کمک میکنن که یک برند اولا شناسایی بشه، تو برند اورنسش میتونه کمک بکنه و همینطور توی سئو و سرچ مردم میتونه تاثیرگذار باشه و اطمینان و اعتماد به اون برند هم میبره بالاتر. معمولا یا برندی وقتی میخواد تازه وارد بازار بشه یا اینکه یک کار جدیدی کرده میتونه اتفاق رقم بزنه، یا به مناسبت یه اتفاقی دیگه، مثلا به مناسبت شب یلدا نمیدونم ما داریم کمپین اینو رام میکنیم میخوایم اینو خبریش کنیم. معمولا نشستای خبری حالا 2-3 ساعته میتونه باشه، حالا 10 خبرنگار مرتبط، باز اقتصادی، حالا زمینه کسب و کار، استارتاپی، اینها که خب خیلی از اونها رو ما برگزار کردیم برای برندهای مختلف، معمولا هم نتایج خوبی داشته. یعنی همه خبرنگار مثلا من برای خودم میپرسم، شاید هم رابطه به موضوع اپیزود نداشته باشه. البته ما توی فصل 1 چالش تایم سعی کردیم خیلی موضوع بسته تر رو تو اون لاین باشه. این فصل یکم متمرکز بر بحث مهارت‌های نرم و یکم تجربی تر داستان پیش میره. شاید هم یکم نمیخوام دیگه به موضوع خاصی باز خیلی تاکید بکنم، البته سعی میکنم سوالایی که حالا به اون مهمون برمیگرده بپرسم. اینکه حالا اینم برای خودم سوال بپرسم، اینکه مثلا ما چون تا حالا هیچ وقت ما نشست خبری برای سمینار نداشتیم، یه سوال دارم من بپرسم، اینکه مثلا اون چرا اون خبرنگارایی که میان و بهشون پول بدیم یا باید یه چیز دستی بدیم، یه سکه بدیم؟ ببین معمولا مثلا میان مثلا زمین آقا مثلا نشست خبری این سمینار، خب دیگه باز این به سمینار نمیشناسه، این باز به نتورک و ارتباطات ربط داره. این یه جای شاید اون قضیه ربط پیدا میکنه به اینکه آقا خبرنگار تو رو میشناسه، دوستت داره برندتو و میاد لطف میکنه. ببین اونجوری نیست که بخوایم تعریف کنیم، چون خبرنگارا اینقدر عزت و احترام دارن و جایگاه ویژه‌ای دارن، با اینکه متاسفانه شرایط درآمدی خوبی ندارن تو این شرایط کشور. معمولا هدیه‌ای رو به رسم یاد بود ممکنه تقدیمش اگه ندید نمیان. ببین اینجوری نمیتونیم بگیم که آره چون انقدر دوستان لطف دارن، ولی بعضی اوقات به خاطر در واقع یادگاری که تقدیمش یا حس خوبی که اون خبرنگار داشته، چون معمولا وظیفه خبرنگار این هست که پوشش بده. البته من آره میگم که من واقعا سوء تفاهم نشه، من خبرنگار از دوستان رسانه واقعا همه دوستان من هستن و همیشه هم به سمینار رو لطف داشتم. دمشون هم گرم و کلا میخوام انگار مثلا به عنوان یک کسی که آشنا نیست دارم. برخی متاسفانه خبرنما چی بگن خبرنگارنماها شاید اینطور باشن ولی 90%شون نه. اونایی که سرشون به تنشون میاد. آره دیگه تحلیلی کار میکنن، میان اصلا خودشون خبر تولید میکنن، بعضیا خب نه منتظر پرسکیت میمونن یا اون خبر رو در واقع ما بهشون بدیم و کار بکنن. خیلی متفاوته اینا. ولی اشاره خوبی داشتیم مانوئل. من فکر میکنم تو وبیناردی شما گزارش میدادید، این گزارشای کسب و کاری میترکونه جدیدن. من پیشنهادم اینه که به خصوص استارتاپ هایی که دیتای بالایی دارن بیان دیتاشون رو منتشر کنن، تحلیل کنن، خیلی به درد کسب و کارها افراد بخوره. ممکنه رقبا ازش استفاده بکنن، ولی الان نگاه کن کسب کاری بزرگ دارن این کارو میکنن. دیجیکالا، اسنپ گزارش میده، کافه بازار. بعد چقدر خوبه تو میفهمی مثلا الان حالا اونی که من مثلا یادمه مثلا با کسایی که بازی‌های موبایلی رو از کافه بازار دانلود میکنن آقایون بیشتر از خانومان، یا ژانرش مثلا معلوم میشه. میدونی برای یک کسب و کار یک استدیوی مثلا بازیسازی چقدر این آمار میتونه کمک کنه، چون یک دیتا ماینینگ خیلی خوب انجام شده، داده‌کاوی خیلی خوب انجام شده. من به نظرم حالا نمیدونم این سمینار گزارش نداده، فقط تو وبینار دی یه سری آمار میدادید، به نظرم گزارش سالیانه خوبه. 1400 یک گزارش دادیم در مورد بازار وبینار، گزارش دادیم سال 1400 یک ندادیم، ولی سال 1402 دنبال نسیم گزارش مشخصی بدیم. آره. این دفعه هم خیلی تارگتد تر می‌خوایم گزارش آماده بکنیم. مثلا جرأت می‌خواد. آره ببین چرا جرأت می‌خواد؟ رقبا ممکنه. نه اصلا رقبا بگیره اینا مهم نیست. بس می‌دونید چیه؟ بس اینه که مثلا من میام میگم یوزرهای من از 1 میلیون گذشته، خب نمیدونم این دور خوبه یا خوب نیست، هم برای حاکمیت، مالیات، سرمایه‌گذارها چی مثلا احساس میکنم که 1 میلیون شاید کمه یا خیلی زیاده. خب یعنی این من چون دیتا در بازاری وجود داره که دیتایی وجود نداره، من نمیدونم مثلا رقیبام چند تا. مثلا وقتی میگم 1 میلیون یه زمانی میگم تیغ دولبه، یه زمانی احساس میشه که 1 میلیون که چیزی نیست. خب
یه زمانی میگن که 1 میلیون، من خودم 200,000 تومان، چجوری رسیده به 1 میلیون؟ خب چون من نمیدونم بله. و دیتا ندارم، شاید یه دفعه برای من نوعی دارم مثال میزنم، مثلا میگم آقا مثلا به خاطر همین شاید استارتاپ‌های کوچیک‌تر تو فکر می‌کنی یعنی کسب کار به یه جایی برسه که گزارش بده یا برسه، بعد یا مثلا دیتا حواسش به اون دیتایی که داره ارائه میده هم باشه. البته خیلی فیک، خیلی نباید اصلا فیک داشته باشه. و نکته بعدی اینه که در کناری که فیک نباید داشته باشه، این که حواسش باشه چه دیتایی رو بده چه دیتایی نده و یه چیزی هم به قول من یه استوری تعریف بکنه، یه داستانی تعریف بکنه تو گزارش خشک و خالیه، نمیدونم چیز نباید باشه. میبینید اگه گزارش چقدر داره، مثلا خودمون گزارش ما میتونم بگم بد نبود، گزارش خوبی بود، خیلی تو هر بار سعی کردیم اون روند داستانیشو حفظ بکنه، تو هر صفحه هم مثلا گزارش‌ها رو سعی کردیم یکم فان‌تر بکنیم. این کار تو اسنپ هم ما دیدیم در گزارش اخیرش سعی کرد یکم اون خشک و خالی بودن اون چیزو رد بکنه، مثلا میانگین حقوقی یه نفر یا بیشترین حقوقی که از اسنپ رانندگی گرفته. یا مثلا یه چیزی که مانوئل خوبه و من منتظرم مثلا این سمینار بگه اینی که من بدونم تو هر فیلد چقدر استاد داریم و آیا رایگان بوده یا پولی بوده، میانگین درآمدی که مثلا داشتن. میدونی چون من خودم خیلی وبینار میذارم، میخوام ببینم تو کدوم حوزه استادا بیشترن، مخاطب بیشتر ممکنه هزینه بکنه. این خیلی آمار خوبی به برگزار کننده میده. ما میخوایم دنبال باشه. البته شاید تمرکز اسپویل نمی‌کنم ولی سعی می‌کنم که حتما داشته باشیم اینو. خب برگردیم به یک سوال جدی که احتمالاً تو خودت احتمالاً داشتیم با هم میبستیم که در خدمت باشیم تو این اپیزود. یه چیزی گفتی در مورد خودت، من چیه اکوسیستم استارتاپی؟ تاریخچه مصور نه و پدر اینا نه، پدر سلطان بعد. نه میدونی چرا؟ چون من تقریبا تاریخچه مصور یه جوری، یعنی در کنار اکوسیستم بودیم. از چه سالی در کنار استارتاپ؟ ببین از خب دهه 80 که بود، ولی خب دهه 80 شاید بجز دیجیکالایی که حالا 83 شروع شد 85 ثبت کرد و 90 آره دیگه از 90 91 شروع شد که خب کانون کارآفرینی ایران بود، محسن ملایری، خود سعید رحمانی، شایان شلیله و بچه‌هایی که هنوز بعضیشون هستن تو ایران، خب در کنارشون بودیم. من یادم اولین بار من رویداد اول یا دوم استارتاپ ویکند در ایران بود که موبایل بود، سینما صحرا برگزار میشد. من رفتم ببینم چه خبره، بعد چه اصطلاحاتی دیدم. علی حاجی محمدی که الان خودش در اون میلیاردره اونجا یه ایده داده بود. آره حالا البته فیلدش عوض کرد ولی اون خیلی فیلد عوض کرد. آره خیلی فیلد. حالا دوستمون یه چیزی شد که الان شاید مهمون دعوتش کنیم. بعد مثلا اونجا خودش یه ایده داده بود یا خیلی جالب بود اون جو. خیلی از کسی که بعدن استارتاپ راه انداختن مثلا منتور اونجا بودن، داور بودن اونجا. من فهمیدم استارتاپ ویکند چی هست. یعنی فکر کنم مثلا شاید 1-2 ماه بود که این اصطلاحات داشت میومد و خب اوایل دهه 90 مانوئل همین بود دیگه. فرهنگ استارتاپ ویکندی چیه، استارتاپ چیه، بعضی تفاوت این دوتا نمیدونستن. بریم یه استارتاپ برگزار کنیم در حالی که استارتاپ خودش کسب و کار است. بعد این اومد جلو. ما اولین رویداد استارتاپ ویکند اصفهان رو تو تلویزیون به روز پوشش دادیم و از دید کارآفرینی اشاره کردیم آقا استارتاپ ویکند اینه. خیلی آشنا شدن خب توی اون برنامه با این قضیه و همینطور سالها ادامه پیدا کرد. اول من به عنوان مجری در کنار برنامه‌ها بودم، تحصیلگرای خارجی می اومدن. خب تو ایران شرایط خب بازتر بود یه مقدار اون موقع. بعد خب رفت جلو. من خیلی از رویداد خودم تحصیلگری کردم تو جایی که خودم میتونستم کمک تیم‌ها می‌کردم، مثل تولید محتوا، برنامه‌سازی، پی آر، رسانه و اینجور چیزها، دیجیتال مارکتینگ یه بخشی به عنوان منتور. بعضی رویدادها داور بودم و این ادامه پیدا کرد. به خاطر همین میگم که اکثر در واقع آره یعنی دیدم پستی بلندی ها رو دیدم. اواسط دهه 90 شمسی که شاید بهترین دوران بود، خب برجام اوکی شد، سرمایه خارجی اومد ایران و ارتباطات خیلی خوب شکل گرفت تا برسیم به 97 که شرایط داشت سخت میشد. برجام تقریبا رد شد دیگه. 98 که 98 سختی بود با سیل اگه باشه شروع شد در نوروز، اتفاقای آبان و بعدم کلی اتفاقای دیگه، کرونا شروع شد، تیر خلاص زد. کسب و کاری مثل شما رشد کرد، کسب و کاری مثل تخفیف‌ها منفی شد، گردشگری منفی شد و اومدیم جلو. پوست اندازی که این 1-2 سال ما دیدیم در اکوسیستم، مدیرایی که جابجا شدن و فکر نمی‌کردیم، مهاجرتایی که دیدیم. من خیلی تو دوران کرونا خب تو هم مهمون ما بودیم، ما پیوسته لایو داشتیم و فکر کنم با بیش از 800 نفر من در 2 سال و نیم گفتگو کردم از
فروردین 99 یعنی یه ماه بعد از کرونا شروع شد تا دقیقاً شهریور پارسال و اتفاقات خب ادامه پیدا کرد. خیلی تجربه خوبی بود مانوئل، یعنی من سعی کردم این امیده که بهت گفتم و انگیزه از بین نره. دو سه تا بچه‌ها گفتن آرش تو دستت میرسه، کرونا که شده بود همه خونه بودیم نمیدونیم چیکار کنیم، گفت یه کاری بکن که یکم این انگیزه بمونه، امیده بمونه و این لایوها شروع شد و به خاطر همین در جریان کارا هستم. الان خیلی از اونایی که من لایو داشتم متأسفانه از ایران رفتن، مهاجرت کردن. من الان برنامه‌م اینه که با کسایی که از ایران رفتن تو یکی دو سال لایو بذارم در جای جای دنیا. خب خوبه. حالا که آقای تاریخچه مصور تو اکوسیستم الان اینجوری نگید، من در کناره. آره در کنار اکوسیستم استارتاپ ایران چه بازیگرایی داره؟ بله. و کدوم بخشا و کدوم بازیگر ما باش ارتباط برقرار کنیم، شبکه سازی بکنیم، ارتباطمون رو حفظ کنیم به نفعمونه، به نفع شخص فاندر یا بیزینس. بازیگرا البته در این سال‌ها یکم عوض شدن یا جایگاهشون یا اولویتشون عوض شد، ولی خب بخشیش حاکمیت هست که خب ممکنه تو بخش رگولاتوری و مجوزی و قانونی به شما کمک کنه، به خصوص کسب کاری که خیلی مجوز محورن، مثلا اونایی که فینتکی ان، پرداختی ها، رمزارزی ها که هنوز قانون مشخصی ندارن. مثلا شاید برای یک کسب و کاری بانک مرکزی مهم باشه، برای کسب و کاری وزارت ارشاد مهم باشه تو حوزه تولید محتوا، برای کسب و کاری ممکنه در واقع مجلس و نماینده مجلس در واقع بتونن کمک کنن. بخش حاکمیت رو به هر حال میتونیم در واقع داشته باشیم تو بعضی از کسب و کارها، به خصوص تو بخش رگولاتوری. کجاش شروع؟ حالا میریم بعد. آره میریم جلوتر. یه بخش دیگه خب میاد پارک های علم و فناوری در سراسر کشور هست، بعضی شهرها حتی دو سه تا پارک دارن. پارک ها خب نقطه شروعی هستن، زیر مجموعه وزارت علوم هستن، ولی خیلی میتونن کمک بکنن به رشد کسب و کار شما. جایگیری، مراکز رشد همینطور، مراکز رشدی که میتونن کمک کنن شما از یک استارتاپ کوچیک اونجا یه دفتر بگیرید، شرکت بزنید، دانش بنیان بشید و بعد از اون بتونید اونجا رو ترک کنید. مراکز رشد خیلی خوبی داریم، من توی این سالا که رفتم پارک‌های علم و فناوری خیلی خوبی داریم. خب پارک علم و فناوری پردیس اومد و کارخونه آزادی رو انداخت که خب این روزا هم میدونیم که یه سری چالش‌ها براش به وجود اومده. کارخونه‌های نوآوری که زیاد هم نیستن، فکر کنم 5 6 تا الان، ولی خب امیدواریم بیشتر بشن. به نظر من باز محول خصوصی تری هستن که توش اکوسیستم و زیست بوم هست، یعنی از فضای کار اشتراکی هست. اتفاقا اینو دارم میگم، وی ورک ورشکست شد و این خیلی عجیبه، فضای کار اشتراکی که تو آمریکا بود. حالا موقعی که ما داریم برنامه ضبط می‌کنیم حالا شاید من اپیزود مستقل براش داشتم بهش فکر می‌کردم. آره من برای خودم سوال بود چرا اینجوری شد. حالا این اتفاق داره مدل چون تو ایران هم خب ما فضای کار اشتراکی کم نداریم، داره زیاد هم میشه. به خصوص من خب سفرهای استانی زیاد میرم، شهری زیاد میرم، میبینم در تو فضای دیگه هم مثلا اصفهان چند تا داره، مشهد همینطور، فضای جذابیه. پس یه بخشی این کارخانه‌های نوآوری هستن که فضای کار اشتراکی هستن. شما اتفاقا یه راهش مانوئل اینه که کسب کارتو ببری تو اینجا، یعنی مراکز نوآوری، کارخانه نوآوری، یه میز بگیری توی فضای کار اشتراکی. چرا؟ چون اونجا برنامه‌نویس می‌بینی، تیم می‌بینی، منتور می‌بینی، مدیر می‌بینی که میاد بازدید می‌کنه. آره اتفاقا مثلا اینجا برسم که بگم از اینا مخفول نشید. یکی پارک‌های علم و فناوری، مراکز رشد، کارخانه‌های نوآوری، کوورکینگ اسپیس ها که حالا کم هم نیست تو ایران. یه بخشی هم که دیگه کسب کاری خصوصی و استارتاپ ها و اینها هستن. یه بخشی هم که دیگه مخاطب شما و مردم و خیلی از کسب کارها الان خب با نسل زد ارتباط دارن. شما باید این نسل رو بشناسید، بتونید باشون ارتباط برقرار کنید و نسل آلفایی که در ادامه خواهد اومد، بچهای دیگه من و شما دیگه. آره من به نظرم بازیگرها اینها هستن دیگه. حالا یه بخشی هم که به صورت فردی و فریلنس و انجل و اینجور چیزان که دیگه اون شخصی کار میکنن، ولی ارتباطی که ما میتونیم بگیریم اگر یک مثلث در نظر بگیریم، حاکمیت، اکوسیستم و مردم رو میتونیم توی بخشا در نظر بگیریم. خب بعضیا بینن دیگه. آره بینا و اینکه مثلا من میخوام یه نقشه خوب کاربردی به من بگو. من اصلا تو این حوزه خیلی وضعم خرابه. مثلا من میخوام مدیر یک ویسی رو تارگت کنم. آقا میخوام اینو باش ارتباط برقرار کنم. چیکار کنم؟ الان در خدمت شما. الان تو مثلا تو خوبه مثلا میری یه ایونتی درست میکنی، اونو دعوت میکنید، مهمون میشه، بعد ارتباط رو برقرار. من چیکار کنم؟ شما خب به عنوان مانوئل که میتونید اولا ایشون رو به عنوان
اگه مانوئل باشه میتونی مانوئل توی نوعی. توی مثلا همینجا بیاریش صحبت کنی باهاش، یعنی مهمان برنامه‌ات باشه. ولی به عنوان یه فاندر، به عنوان کسی که مدیر کسب و کار هستش، ببین تقریبا چکیده‌ای از چیزایی که گفتیم توش هست. یعنی ممکنه اون مدیر ویسی توی یک رویدادی باشه، من به اون رویداد میرم که ایشون رو ببینم. توی یک دوره همی باشه. پس همینجا نگه دار. آره. یعنی که پس من میرم یه مانیتورینگ میکنم، این آدمو دنبال میکنم، دنبال یک موقعیتی هستم. آره، شکارش کنم. کجا البته به چشم بد نه، ولی شکارش کنم. یعنی چی؟ مثلا دوستی. ببینم تو ایونتی فلان اینجا هست. آره. مثلا به عنوان سخنران، به عنوان پنلیست، به عنوان مهمان، به عنوان داور، معمولا این دوستان اینجا هستن. من اگه به عنوان شرکت کننده برم، اون آدم منو آدم حساب نمیکنه. میتونه اگه خب نه، اگه فاندر استارتاپه و رویداد استارتاپیه، میتونه نمیدونم حامی بشه، میتونه اونجا غرفه بگیره اگر نمایشگاه جانبی داره، میتونه ارائه تیم بده و ببین یا مثلا با کم ارتباط برقرار کنه پشت داستان بره داخل. آره، ولی ببین این تو چجوری آدما رو بعد میبری داخل رویداد؟ پول میگیری آرش؟ بابا این حرف نه خدا نمیگیره. من که نگرفته، ولی خدایی من اصلا ببین شایعاتی وجود داره آرش پولکیه. نه بابا این من تکذیب میکنم. ما تکذیب میکنیم، بچه خوبه. نه من آخه اصلا مدل درآمدی اینطوری نیست که من اگه بخواستم کار بکنم الان خیلی میلیاردر شده بود. الان میلیاردر هستی، یعنی که مولتی میلیاردر باشه. ولی خیلی آدما رو ما بند وصل کردیم و اصلا هدفی نبود. مثلا من الان به شما پیام بدم، مثلا توی رویداد ایکس داری برگزار می‌کنی، من فلانی هستم، مدیر استارتاپ فلان، بله، میتونی منو وارد سیستم کنی؟ خیلی خوشحال میشم این کارو بکنی برام. ببین بعضی اوقات اول باید اون آدمو حس کنی، تست کنی، ببینی اصلا این کاره هست، چون به هر حال تو داری اعتبار براش میذاری، داری وقت براش میذاری، ببینی اصلا میتونه هدفش چی از این قضیه. آیا میخواد مثلا یه سوء استفاده بکنه، اسم یه جایی رو بیاره توی مثلا کسب و کارش، یا نه میخواد واقعا جذب سرمایه کنه و اینها. من معمولا ببین اولین چیزی که ما میخوام، خیلی پیام اینجوری داریم، دایرکتامو اصلا نرسیدم بخونم، دوستانم لطف دارم ولی شرمنده ایم چون خیلی پیام زیاده. آقا یه ارائه آسانسوری از خودت بده دیگه. من آرش سروری هستم، برنامه‌ساز فناوری، دوست دارم توی این رویداد در کنار مانوئل باشم. آقا این میشه ارائه آسانسوری که ما میگیم. یا در مرحله بعدی میگم یه پیچ دک بفرستم. کجا پیام مثلا میتونه من یه آیدی تلگرام میدم. آره معمولا اگه بخوایم شماره ندیم تلگرام مثلا تلگرام، لینکدین، اینستاگرام شلوغ‌تره. مثال دارم مثلا آرش الان نرید پیام بفرست. کلا دارم میگم مثلا خب پس ما برگردیم به اون نقشه راهمون. پس اول اونو دنبال میکنیم، یک جایی که دیدیم میتونیم آدمو پیدا کنیم، حالا برنامه سازی داره یا چیزی داره، به واسطه اون شاید وارد اون رویداد بشیم. اگه نشد غرفه و ایکس و ایگرگ گفت حالا یه جوری برای خودمون وارد اون انوایرمنت، وارد اون محیط بکنیم و ببینیم که چجوری و فلان چجوری میشه. خب بعد چی؟ حالا شاید اصلا اهل رویداد نبود اصلا. آره یه راه دیگه شبکه‌های اجتماعی هن. اگر اهل شبکه‌های اجتماعی باشه، پست میذاره، استوری میذاره یا حتی کامنت ممکنه اون فرد بذاره، ما دنبال میکنیم و یه ریاکشنی بهش میتونیم بدیم. حالا میتونه لایک باشه، میتونه ریپلای پیامش باشه، میتونه دایرکت باشه، ببینیم واکنشش چیه. معمولا 80% آدما جواب میدن، ولی اون ارائه آسانسوری یادتون نره طرف میاد میذاره سلام. آخه من چی میدونم تو کی هستی که سلام. یه پیام کامل خودتو کامل و اون نیازتی که داره. مثلا جالب نیما شفیع زاده از همینجا بهش سلام میکنیم، ان شاءالله یکی از مهمونای ما خواهد بود. خیلی نکته جالب میگفت آقا مثلا اول یه سلام و یه عرض ادب و کی و چی و چی میخوای، این میشه یه پیام درست. که کامل اینو یک چارچوب درست پیام. پس اینو پیام میدی. پس روش اولو گفتیم، روش دوم این هستش که ما یک رابطه بلند مدت سوشال مدیایی با این آبنده خدا ایجاد بکنیم. یه روش دیگه هم که باز تو نکاتم گفتم اینی که به یه طریقی، حالا آدرس، شماره، دفترش اینا مشخصه، معمولا سایت یا سرچ بکنیم به دست میاد و براش یک هدیه‌ای رو به یک مناسبتی بفرستیم. این رشوه اینا نیست. این مثلا اینی که آقا نوروز شده، من دوست دارم برای ویسی فعلا مثلا لیان مثلا یه هدیه برای جوبین بفرستم، مثلا جوبین علاقمند، حالا مثال میگم، و این ممکنه به این شکل باشه. یه جای دیگه ممکنه شما فرد رو در واقع به صورت اتفاقی ببینید، مثلا در یک دوره همی. انجمنا خیلی دوره همیای خوبی میذارن و معمولا خیلی از مدیرا اونجا هستن، ولی ما سخت ورود به اونا دیگه، چون معمولا مهمونا تارگت شدن. مثلا الان انجمن تجارت تهران
تقریبا انجمنی که خوب داره در غیاب تقریبا اتحادیه کسب و کار مجازی جلسه میذاره، حرف میزنن، اسمش تهرانه ولی کل ایرانه در واقع. به نظر مثلا اونجا فرصت خوبیه برای دیدن این افراد، ولی به قول تو شاید ورود به اونجا یه ذره سخت‌تر باشه. ولی خب میتونم مثلا با یکی توی انجمن دوست هستم بگم من میخوام این اتفاقا رو رقم بزنم، دعوت بشم به یک مراسمی که خصوصی تر هستش. ولی خب میدونی همه اینا موردی و کیسی و ایناست دیگه، ولی با آدم پیگیری باشی. گفتی دیگه، آره. خوبی گفتیم، یک دو سه گفتیم. به نظرم هر کدوم از این کار میکنه، ولی من یعنی خواستم با یکی ارتباط برقرار کنم دقیقاً این شکلی بود. آره. حالا من یه مرحله شاید جلوتر باشم، مثلا یا منو بشناسن یا این سمینار رو بشناسن، بگم مانوئل از این سمینار، یک مرحله جلوتر میره. ولی متاسفانه یه سری از دوستان هستن که مدیر یک استارتاپیه، حالا رتبه 2 بازاره، 3 بازاره، تازه بهش پیام میدی، سیم میکنه، جواب نمیده و احساس میکنه که خیلی از یه جای فیل افتاده. اون چیکار بکنیم اینو؟ آره گاهی اوقات البته این که حس بدی به دست میاد تو این ارتباطات چه شکلیه. ببین بعضیا بد جوابن، یعنی اصلا بعضیا جلوی رسانه و اینا هم نمیان و کار خودشونو میکنن، فکر میکنن هر چی سرشون تو لاک خودشون باشه بهتره. من زیاد با این حالته موافق نیستم یعنی برای اون شخص، ولی ارتباط با اینا خیلی سخته. معمولا مرحله 2 رو باید بریم سراغش. مرحله 2 و گزینه دومون اینه که از طریق دفترش ارتباط بگیریم. حالا مدیر دفتر داره، منشی داره، یا مدیر توسعه اون کسب و کار، مدیر روابط عمومی اون کسب و کار. حالا نمیخوام اسم ببرم ولی تو بعضی جاها شاید مدیرای پی آر خیلی بتونن کمک کنن. یک جلسه ای رو شاید بتونید با اون ست کنید، ولی خب باز میگم جلسه وین وینی که کاملا مشخصه میخواین چیکار بکنید. اینکه بیایم وقت یک طرف مدیر رو بگیرید که خیلی سرش شلوغه، به نظر من کار درستی نیست و برعکس ضد برند شما میشه و ضد تبلیغ میشه. من به نظرم گزینه دوم اینه که از طریق کسب و کار اون فرد و در واقع مدیرانش بریم جلو و بتونیم ارتباط برقرار کنیم. ولی هر جوری شده میخوای ارتباط رو برقرار کنی دیگه باید برقرار کنی. نه منظورم اینه که میخوام اگه این نشد چیکار بکنیم. البته اینجور افرادی که ارتباط بعد برقرار میکنن یه ذره توی شاید نوع چیز، مثلا شما جلسه هم بذارید باز بعد برقرار شاید اتفاق خوبی نیفته. آره کم البته، شاید مثلا 5% اکوسیستم اینطوری هستن. آره اکثرا معمولا یه سلام میکنین یا لااقل جوابتون میدن. ما داشتیم که جواب ندادن. عرضم حضور شما که مرسی آرش، دمت هم گرم بابت اینکه تشریف آوردی، نکات خیلی خوبی رو اشاره کردی. بچه‌ها امیدوارم که اون نکاتی که دنبالش بودید رو تونسته باشید پیدا کنید. اگه با سوال چیزی بود برام بنویسید. آرش به عنوان نکته آخر سخن پایانی چی داری؟ ببین اگه بخوام یه جمع‌بندی بکنم اینه که ما برای زندگی توی عصر الان، برای ارتباطات، برای شبکه سازی دیگه نیاز داریم که درونگرا نباشیم یا درونگراییمون رو کمتر کنیم. مثل خودتو که خیلی میدونم سخته برات، ولی داری این برنامه رو جلو میبری و فکر کنم ازش لذت هم میبری و ادامه هم قطعا میدی. من به نظرم روی سافت اسکیلامون کار کنیم، چون سخت کسب و کار با یک مدیر فنی اتو کشیده نمیتونه جلو بره. اینکه من بتونم مذاکره کنم، متقاعد سازی که کتابش هم از هنر متقاعد سازی خیلی میتونه کمک کنه. یکم خودمون رو بروز کنیم. اگه اهل کتاب نیستیم خب پادکست گوش کنیم، صوتی گوش کنیم، فیلم ببینیم، گپ بزنیم، همین برنامه‌ای مثل تو رو ببینیم که میتونه دانش ما رو ببره بالا، جرقه بزنه تو ذهنمون. و توی رویدادها، نمایشگاه‌ها به نظر من شرکت کنیم، چه به عنوان بازدید کننده، چه به عنوان غرفه دار، چه به عنوان کسی که مدعو میتونه باشه، سخنران میتونه باشه. یه ذره این دامنه ارتباطات رو بیشتر کنیم، قطعا خیلی میتونه تاثیرگذار باشه. به هر حال ما هم سعی کردیم که همه چی بگیم. خیلی لذت بردم. شما ممنونم که تا الان پیش ما بودید. اگه دنبال فصل 1 چالش تایم هستید اینجا میاد، میتونید ببینید و لذتشو ببرید. فعلا یه ذره میخوای جا داریم برم این و اون به هم نمیخوره. من اینو باید صحبت کنم قاعدتا دیگه. صدام اوکی؟ صدام اوکی؟ خب باش. محسن خوبی تو؟ برای غلبه بر استرس داریم قرار. خب بریم. همیشه من از سوال میپرسم. آره یه بخشی کلا 30 ثانیه پشت صحنه بذاری عالی میشه. خب بریم. سخته جلوی من ولی برو. آره
سلام مانوئل آنجانیانس هستم با فصل دوم چالش تایم در خدمتتونم و اینجا استودیو سلام مانوئل هستم با فصل دوم چالش تایم. گیر کردیم تو نقطه اول. نه این رو رد کنیم دیگه تمام. این بخش اولیه بریم و برگردیم. خب دیگه برنمیگم سری کار. استراحت چیزی میخوای یا شروع کنیم؟ سلام برگشتیم به اپیزودی که نه این خراب شد. اوایلش خراب شد. این تو حقش تو.